F-22 رپتور هواپیمای نظامی نسل پنجمی ساخت لاکهید مارتین که با توانایی‌های پنهانکاری، سرعت و چابکی بالا برای برتری هوایی و مقابله در نبردهای پیشرفته هوایی طراحی شده، چرا روی ناو هواپیمابر حضور نداره؟ برای پاسخ به این پرسش باید مشخصات هواپیما، نقش‌های تعیین شده اون و استراتژی‌های عملیاتی ارتش ایالات متحده را مرور کنیم. F-22 رپتور یکی از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های جهانه. اولین نکته اینه که F-22 رپتور یک جنگنده برتری هوایی زمینیه. طراحی این هواپیما بر پنهانکاری، سرعت و چابکی تمرکز داره که امکان برتری در نبردهای هوایی رو فراهم میکنه. ناوهای هواپیمابر معمولاً هواپیماهایی رو به کار میگیرند که برای انجام مأموریت‌های مختلف از جمله حمله، شناسایی و پشتیبانی طراحی شدند. هواپیماهای اصلی ناو مثل F-18 و F-35 ویژه نیازهای منحصر به فرد عملیات ناوی هستند. از جمله این عملیات میشه به پرتاب با منجنیق و فرود با کمک قلاب اشاره کرد که F-22 برای این موارد طراحی نشده. این دلیل اصلی حضور نداشتن جنگنده F-22 رپتور روی ناو هواپیمابره. به علاوه این، رپتور برای درگیری‌های پرتراس در ارتفاع بالا طراحی شده که معمولاً خارج از محدوده قدرت هوایی دریایی رخ میده. پروفایل مأموریتی این هواپیما شامل نبردهای پیشرفته هوایی و از فناوری‌های پیشرفته مثل بردار رانش، اویونیک پیشرفته و سیستم‌های راداری بهره میبره که بهینه‌سازی شده برای عملیات از پایگاه‌های هوایی زمینی هستند. تمرکز استراتژیک بر عملیات زمینی نشون دهنده نقش رپتور در تضمین برتری هوایی بر فراز خاک دشمنه، نه در عملیات دریایی. یکی دیگه از عوامل مهم هزینه و در دسترس بودن هواپیماست. رپتور یکی از گرانترین جنگنده‌های ساخته شده با هزینه تقریبی بیش از 150 میلیون دلار برای هر فرمانده. محدود کردن عملیات اون به پایگاه‌های زمینی به حفظ ناوگان موثر و اقتصادی کمک میکنه. همچنین ایالات متحده تعداد محدودی از رپتورهای عملیاتی رو در اختیار داره. با حفظ F-22 در اسکادران‌های زمینی، نیروی هوایی از استفاده بهینه اون در مناطق با اولویت بالا اطمینان پیدا کرده و پوشش هوایی مناسبی رو در این نواحی فراهم میکنه. همچنین محیط عملیاتی F-22 برای مأموریت‌های برتری هوایی طراحی شده که لزوماً با نقش‌های گسترده‌تر ناوگان هوایی ناو که معمولاً متنوع‌تر هستند هماهنگی نداره. به طور کلی، حضور نداشتن F-22 رپتور روی ناو هواپیمابر به چندین عامل کلیدی برمیگرده. طراحی منحصر فرد برای عملیات زمینی، نیاز به هواپیماهای تخصصی برای ناو، هزینه بالای تولید و پروفایل مأموریتی متمرکز F-22. در حالی که فناوری نظامی همچنان در حال پیشرفته، F-22 به عنوان نشونه‌ای از اهمیت برتری هوایی، برتری آمریکا در جنگ‌های مدرن هوایی رو تضمین می‌کنه، حتی اگر از عرشه ناو هواپیمابر به پرواز در نیاد. در دهه 1990 شرکت لاکهید مارتین، بوئینگ و جنرال داینامیکس با همکاری هم به دنبال تولید نسخه اولیه F-22 رپتور بودند. نسخه اولیه این هواپیما YF-22 نام داشت. سرانجام نخستین مدل F-22 در سال 1997 رونمایی و رپتور نامیده شد. در سپتامبر سال 2002 نیروی هوایی آمریکا اسم این هواپیما رو به FA-22 تغییر داد. این یعنی F-22 حالا یک هواپیمای چند منظور است که عملیات‌های دیگه‌ای به جز درگیری هوا به هوا نیز انجام میده. بار دیگه در سال 2005 اسم این هواپیما به طور رسمی به F-22 تغییر کرد. تولید اولیه F-22 رپتور محدود بود. در ابتدا تنها 49 فرمانده از این هواپیما تحویل نیروی هوایی آمریکا شد. این قرارداد اولیه در سال 2001 امضا شد. نخستین تست‌های عملیاتی F-22 در سال 2004 شروع شدن و تا فوریه 2005 تکمیل شدند. به این ترتیب F-22 رپتور تا سال 2007 به طور کامل عملیاتی و آماده نبرد شد. در سال 2007 تعداد 60 فروند دیگه F-22 تولید شد. سفارش کلی این هواپیما به 183 فروند رسید و بنا شد تا این هواپیما تا سال 2001 روی خط تولید بمونه. در نوامبر سال 2018 نیز نیروی هوایی با پرداخت 40 میلیون دلار دیگه
تعداد هواپیماهای قرارداد رو تا 187 فروند افزایش داد. در سال 2009 نیز نیروی هوایی نخستین برنامه ارتقا و بروزرسانی رو روی رپتورهای خود پیاده کرد. رپتور حدود 19 متر طول و 5 متر ارتفاع داره. فاصله نوک بالهای اون 13.6 متره. برد عملیاتی رپتور به 3000 کیلومتر میرسه که برای یک جنگنده رقم فوق‌العاده‌ایه. در ساخت سازه هواپیمای F-22 از 39% تیتانیوم، 24% مواد کامپوزیتی، 16% آلومینیوم و 1% ترموپلاستیک استفاده شده. این درصدها مربوط به درصد ماده از وزن کلی هواپیما هستند. تیتانیوم به دلیل استحکام بالا و وزن پایین ماده‌ای بسیار مناسب در ساخت هواپیماست و میتونه به خوبی تنش‌های بحرانی وارده بسازه رو تحمل کنه. مقاومت تیتانیوم در برابر دما نیز بسیار بالاست. به همین دلیل در نقاطی از هواپیما که دمای اونها بالاست از تیتانیوم استفاده شده. کامپوزیت فیبر کربن دیگر ماده‌ایه که در ساخت هواپیما به کار میره. بخش‌هایی مثل درها، قسمت‌هایی از بالها و پنل‌های ساندویچی لانه زنبوری بدنه از کامپوزیت فیبر کربن ساخته شدن. در F-22 رپتور خلبان میتونه با استفاده از یک جویستیک کنترل گاز و هدایت هواپیما رو بر عهده داشته باشه. در کاکپیت رپتور 6 نمایشگر رنگی دیده میشن و کاکپیت کاملا از نوع مدرن و مشهور به شیشه‌ایه. سلاح اصلی رپتور در نبردهای هوایی نزدیک یعنی داگ فایت یک توپ M61A2 ولکانه که درست در بالای ورودی هوای سمت راست هواپیما قرار داره. این توپ قدرتمند که ساخت جنرال داینامیکسه میتونه در هر ثانیه 100 گلوله شلیک کنه. این یعنی نرخ آتش این توپ 6000 گلوله در دقیقه است. این توپ 20 میلیمتری از نوع چرخان و با 6 لوله است. خشاب این توپ 480 گلوله رو در خود جای داده. توپ M61 ولکان سلاح جدیدی نیست و از دهه 1950 میلادی در هواپیماهای آمریکایی استفاده میشه. این توپ روی جنگنده‌های F-104 و F-4 فانتوم نیز هست و در جنگ ویتنام خلبانان آمریکایی با همین توپ تعداد زیادی از هواپیماهای روسی نظیر این میگ رو ساقط کردند. با این وجود نسخه‌ای که روی رپتور نصب شده مدل مدرن و بروزرسانی شده این توپه که وزن کمتری هم داره. F-22 رپتور دارای 4 محفظه حمل سلاحه. هر کدوم از این محفظه‌ها میتونن 2270 کیلوگرم بار رو حمل کنن. البته به دلیل اینکه نصب سلاح در بیرون هواپیما توانایی رادارگریزی رپتور رو تحت تاثیر قرار میده، معمولاً اولویت و جایگاه‌های تسلیحات داخل بدن است. رپتور درون بدنه دارای 3 محل نصب سلاح داره. جایگاه اصلی سلاح میتونه 6 عدد موشک آمرام یا 2 عدد موشک آمرام به همراه 2 بمب 1000 پوندی GBU-32 حمل کنه. به یکی از مهمترین بخش‌های F-22 رپتور یعنی موتور اون میرسیم. F-22 یکی از پیشرفته‌ترین و قدرتمندترین جنگنده‌های موجود در نیروی هوایی ایالات متحده است و این قدرت به طور عمده ناشی از موتورهای پیشرفته‌شه. F-22 رپتور از 2 موتور F-119 که توسط شرکت برادر میستری ساخته شده بهره میگیره. این موتورها به ویژه برای تامین نیازهای یک جنگنده نسل پنجم طراحی شدن. موتورهای F-119 در F-22 رپتور نه تنها قدرت و سرعت لازم رو تأمین می‌کنند، بلکه با استفاده از تکنولوژی‌های پیشرفته و طراحی ویژه به این جنگنده توانایی‌های بیمانندی در میدان جنگ میدن. این ویژگی‌ها F-22 رپتور رو به یکی از برجسته‌ترین و قدرتمندترین جنگنده‌های حال حاضر تبدیل کرده. رپتور رو از نظر مانورپذیری باید بهترین جنگنده حال حاضر غربی‌ها دونست. ممنونم که تا انتهای برنامه با من همراه بودی. برای حمایت لایک، سابسکرایب و کامنت یادتون نره.